ما یک دیتابیس در اکسل آماده می کنیم تا معلومات کارمندان را منظم‌تر داشته باشیم. در این دیتابیس 3 نوع معلومات اصلی ثبت می شود و حالا برای اینکه این معلومات را درست جمع‌آوری کنیم، اول باید یک دیتابیس جداگانه بسازیم که مشخصات هر کارمند را به طور کامل شامل باشد. این دیتابیس باید معلومات اساسی هر کارمند را داشته باشد، مثل نمونه‌ای که در شکل هم دیده می شود. در این دیتابیس معلوماتی مانند نام کارمند، تخلص، نمبر تشخیص، وظیفه، بست، اداره مربوطه، تاریخ تولد، تاریخ استخدام، سن فعلی، سویه تحصیلی و سال احتمالی تقاعد ثبت می گردد. وقتی این معلومات پایه‌ای را درست جمع‌آوری کنیم، بعداً بسیار آسان می شود که تجزیه و تحلیل کنیم و بخش‌های مربوط به سویه تحصیلی، تعداد کارمندان و سال تقاعد را نیز به شکل دقیق ترتیب بدهیم. اول، سویه‌های تحصیلی کارمندان. یعنی مشخص می‌کنیم هر کارمند کدام سطح تحصیلات دارد، مثل ابتدایی، متوسطه، لیسانس، ماستری و دکترا. دوم، تعداد کارمندان بر اساس سویه تحصیلی. این بخش کمک می‌کند بفهمیم چند نفر در هر سطح تحصیلی داریم.
به خاطر اینکه بخوایم سن متقاعد رو بدونیم که چنده، از این کد استفاده می‌کنیم. به خاطر تاریخ تقاعدی، متقاعد از این کد استفاده می‌کنیم. و در اخیر، به خاطر اینکه بدانیم چند سال به تقاعد کارمند مانده است، از این کد استفاده می‌کنیم.